بسم الله الرحمن الرحیم. توحید عملی، پدیده شناسی شرک بر روش شناسی توحید، ایدئولوژی وحدت وجود. مؤلف استاد علی اکبر خانجانی. صفحه 119. 1272. انسان مشرک از فهم معارف توحیدی و وحدت وجودی عاجز است، یا آن را انکار می کند و ارتداد می نامد، و یا مترادف اتحاد و حلول می یابد و به آنی کوس انالحق می زند و می پندارد که خداست. 1273. باز هم تکرار می کنیم که انسان خدا نیست، بلکه خداست که انسان است. اگر این نکته را فهم نمودی، بدان که بر عرصه معرفت توحیدی وارد شده ای. ولی به هر حال در این سخن بسیار بمان تا ان شاء الله در به فهم توحیدی بر تو گشوده شود که فهمی جز توحید نیست و ما بقی وهم است، نه فهم. 1274. فهم توحیدی فهم وجودی است، درک حقیقت اشیاء است، همانطور که عقل کل عالم یعنی محمد مصطفی صلی الله همواره به درگاه خداوند دعا فرمودند که خدایا بر علم من بیفزا و حقیقت اشیاء را بر من آشکار نما. 1275. حقیقت اشیاء توحید اشیاء و یگانگی وجود آنهاست. از این دیدگاه است که ابن عربی در فصوص الحکم می‌فرماید سپاس خدای را که عین جهان است، و فقط از بابت همین سخن او هزاران فتوای ارتداد و الحاد و تکفیر در طول تاریخ نصیب این ابرمرد عقل و علم و معرفت شده است که خدایش بیامرزد، که خدمت او به معرفت دینی بسیار بیشتر از جمع خدماتی است که امثال اقلیدس و بقراط و نیوتن و پاسکال و انشتین به علوم طبیعی نمودند، حالان که این علوم میراست و علوم موجود در آثار ابن عربی اکثرا ابدی است، زیرا توحیدی است، و بلکه خدمت او به دین بیشتر از خدمات جمیع علمای دینی در تاریخ بشر است. 1276. این سخن کبیر ابن عربی که خداوند عین جهان است در دو معنای متفاوت قابل درک است. یکی این که خداوند چشم جهان است، عین به معنای چشم، یعنی آنکه جهان را می‌بیند خداست، هو البصیر، و او از چشم انسان است که جهان را می‌بیند. و دیگر این که جهان هستی عینیت خداوند است، یعنی عرصه ظهور اوست، و این عین منطق قرآن است، زیرا خداوند جهان را فقط برای ظهورش آفرید و لا غیر. حال اگر کسی او را نمی بیند، قرار نیست کسی را که می بیند تکفیر و کور نماید. 1277. این جانب در تمام عمرم فقط از دو نفر چیزی آموختم: از دکتر شریعتی نمیدانم را و از ابن عربی هم میدانم را، و از دکتر لا اله را و از شیخ اکبر الا الله را، هرچند که نور این علم را از علی علیه السلام و محمد صلی الله یافتم. دکتر مرا به علی علیه السلام معرفی کرد و ابن عربی هم به محمد صلی الله، هرچند که محمد و علی را قبلا دیدار کرده بودم، ولی آنگونه که باید نمی شناختم. 1278.
ساعتی همنشینی و یا حشر روحانی با مردان الهی و موحد از 1000 سال تحصیل علم توحید کتابی و مدرسه‌ای برتر است، زیرا تا نور توحید از وجود مردان توحیدی بر تو نتابد، دلت قادر به درک توحید نخواهد بود و وحدت وجود را نخواهی دید و اهل معرفت نفس نخواهی شد. 1279. به یاد دارم که در دوران کوتاه با برخی از سران فرقه های درویشی وطن حشر و نشری داشتم و می دیدم برخی از افراد صادقتر در این جماعت به یاری برخی اذکار مثل یا علی دچار مکاشفات و مشاهداتی می شدند که در اندک مدتی دیوانه و مالیخولیایی می گشتند و هیچ نافهمیده و ناشده کوس انالحق می زدند و به دلیل فقدان معرفت نفس و عدم آشنایی با حکمت توحیدی دچار بنبست و پریشانی شده و برای نجات از آن به مخدرات روی می کردند و این سرآغاز خسران دین و دنیایشان بود. 1280. بی تردید قوه ادراک و هضم و جذب معارف و حقایق توحیدی مستلزم ذهن و دل و هوش و حواسی بس لطیف و رقیق و عمیق و دقیق است. به زبان ساده انسان بایستی روحانی شده باشد که این روح به واسطه نزول الهی در شب قدری حاصل می شود و یا در هم نشینی و ارادت عرفانی با انسانی صاحب روح به تدریج دریافت می گردد و مابقی آب در هاون کوبیدن است. 1281. ولی ذهن جستجوگر و حقجو در هر درجه ای از ایمان و معرفت و روح هم که باشد لااقل وجه لا الهی حق را درک می کند اگر بخواهد، ولی وجه لا الهی جز به یاری و لطف الهی یا نفس عارفی واصل قابل دریافت نیست. 1282. ولی درک و تصدیق وجه لا الهی حقیقت که همان درک انواع و مراتب شرک و ابطال است برای هر ذهن صادقی ممکن است و همین اساس اجابت الطاف قدسیه حق است و هیچ کس یک شبه به حق نرسیده است. 1283. انسان در وادی لا اله بایستی صدها بار پوست بیندازد و جهالتها و شرکهایش را از خود دفع کند. به قول علی علیه السلام نمیدانم اصل معرفت است، نمیدانم از انسان است و میدانم از خداوند. این همان معنای اجابت کنید مرا تا اجابت کنم شما را می باشد و یاری کنید مرا تا یاری کنم شما را. 1284. یکی از بزرگترین حجاب حقایق و معارف توحیدی همانا زمانیت یا دهریت اندیشه و نفس بشر است، یعنی همان چیزی که در قرآن کریم موسوم به عصر است که اساس خسران می باشد و خسرانی جز جهل و حماقت نیست. 1285. در واقع زمان و دهر زدایی یا عصر زدایی از اندیشه، شرک زدایی و ثانویت را به حد اقل میرساند. انسان تا توحید را فهم نکند شهامت نبرد با شرک های خود را نمی‌یابد. 1286. یکی از وجوه و لایه‌های بیرونی و قابل دسترس زمان زدگی یا جبر زمان در قلمرو به اندیشه باورها و ارزش‌های تاریخی است و هر آنچه که از مسیر گذشته زمان نصیب آدمی شده است. 1287. یکی از نزدیکترین و غلیظترین ابتلای تاریخی بشر
در نژاد و نژاد پرستی نهفته است و لذا نبرد با نژاد پرستی و ابتلاعات ذهنی و عاطفی به نژاد یکی از اساسی ترین وجه مبارزه و جهاد انبیای بزرگ بوده است. در این باره قبلا مطالب مفصلی نوشته ایم که شما را به آن رجوع می دهیم. 1288 وجه دیگری از جبر تاریخ و زمان زدگی نفس بشر همانا باورها و اعتقادات آمده از تاریخ است، مخصوصاً از نوع مذهبیش. البته منظور انکار کورکورانه سنت ها نیست که توجیه هوای نفس باشد تحت عنوان مدرنیسم. 1289 اصولاً هجرت پس از ایمان قدرتمندترین زمینه شرک زدایی دهری و تاریخی از نفس است، به خصوص از نوع نژاد پرستانه اش. 1290 اگر طبق احادیث قدسی و معراج خداوند از همه انبیای الهی برای محمد و آل محمد و امامان شیعه بیعت و عهدی ذاتی ستانیده است و همه آنان باطناً بر ولایت محمد صلی الله و علی علیه السلام و فاطمه سلام الله بودند، همانطور که پیامبر اسلام می‌فرماید که ای علی، تو در باطن همه انبیای سابق بوده ای و افتخار بر من که تو را در بیرون از خود میبینم. منظور ظهور حق از وجود محمد و آل محمد است، یعنی تحقق توحید وجودی، یعنی ظهور وحدت وجود در انسان، و این همان معنای امامت است و آن بیعت نبوت با امامت بوده است، یعنی بیعت ثنویت با توحید، چرا که شریعت انبیای الهی بر فرقان و اصل خیر و شر استوار است و قرآن که کتاب توحید و ذات ام الکتاب است در محمد و آل او رخ نموده است، زیرا قرآن تنها کتابی است که در آن خداوند به زبان بشر سخن گفته است و این است که قرآن بزرگترین معجزه خدا در عالم ارض است و سوره توحید هم طبق قول خود قرآن بزرگترین معجزه قرآن و اساری آن است، همانطور که قبلا درباره اش سخن رفت. این نکته را فهم کن ای مسلمان تا مسلمانیت درست باشد. 1291 برخی از روی حقیقت یا تعصب در قرآن به جستجوی علی هستند که مثلا فلان آیه درباره ایشان نازل شده است و این نگاهی بسیار پارونه است، زیرا علی را نبایستی در قرآن جستجو کرد، بلکه قرآن را باید در علی جستجو و درک نمود که قرآن ناطق و زنده است و علیین. 1292 علی علیه السلام باطن قرآن است، حد قرآن است و مطلع آن است، یعنی امام و امامت، یعنی وحدت وجود و توحید موجود. 1293 بنده از روی برخی تفاسیر عباس قلیبیکی این حرفا را نمیگویم، بلکه به تجربه شهودی که کل زندگیم را زیر و رو نمود این ادعا را دارم و هستیم را وقفش نمودم که شرح این مشاهدات را در سایر آثارم آوردم و در اینجا تکرار نمی کنم. فقط همین قدر متذکر می شوم که کل زندگی معنوی و عرفانیم با دیداری از علی ابن ابی طالب در سحرگاهی آغاز شد و به راستی او درب وجود و نور توحید و مصباح هدایت من بود، یعنی امام و امامت، یعنی چشم خدا و دست خدا و حق خدا و محبوب خدا و حضور خدا در عالم ارز، نه کمتر و نه بیشتر، یعنی حجت وحدت وجود و توحید موجود. 1294
بنده به معارف عرفانی تا قبل از واقعه مذکور نظر مثبتی نداشتم، هرچند که قلباً به آن مایل بودم، به خصوص با تجربه بس تلخ و فجیعی که در سلسله های درویشی مواجه شدم تا سرحد کفر نسبت به معارف عرفانی به پیش رفتم و علی علیه السلام نجاتم داد و دستم گرفت و به من نشان داد که همه آن فجایع شیعی از فقدان معرفت است که امروز شیعه را در جهان بدنام ترین مذاهب نموده است، که مذهب عشق و معرفت را تبدیل به مذهب شقاوت و تخدیر کرده است و من سوگند یاد کردم که این بدنامی را از دامن مکتب علی علیه السلام بزدایم و حقش را ادا کنم. 1295. مهمترین چیزی که علی علیه السلام به من آموخت عدالت بود که سراسر از جنس معرفت بود و شرک زدایی از خیشتن که عین ظلم ستیزی در خیشتن است، همانطور که خداوند در کتابش می‌فرماید که ای مؤمنان، نخست از وجود خیشتن ظلم را بزدایید و سپس به سراغ مردم بروید. 1296. به راستی چگونه انسانی ظالم میتواند مجری عدالت در جامعه باشد؟ چگونه انسانی که تمام وجودش جهل و شرک است میتواند منادی توحید و دین خدا برای مردم شود؟ 1297. انسان مشرک عدلش زور است، دینش تزویر است، امامش زر است و عبادتش هم زار. 1298. از این منظر بهتر درک و تصدیق می کنیم که چرا بی امام را کافر گویند، یعنی بی خدا، ولذا بی امام را صلات هم نیست، زیرا کسی که امام ندارد خدا را نمی شناسد و خدایش هوای نفس اوست، تحت عنوان ایده خدایی که منشأ شرک و ظلم است، آن هم ظلم عظیم به زعم قرآن. و این است راز وای بر نمازگزاران. 1299. امام یعنی مجسمه وحدت وجود و توحید موجود، و همه آیات قرآنی که توحید را توصیف می کنند مخاطبی جز امام ندارند و تفسیری هم جز امام ندارد، و آنکه امام ندارد این آیات را هرگز فهم نمی کند الا به اشد شرک که نفاق است. 1300. حالا بهتر درک می شود که چرا خداوند در کتابش می فرماید که این کتاب یعنی قرآن مؤمنان را هدایت می کند، کافران را گمراه و منافقان را رسوا می نماید. این از ویژگی معجزه آسای کلام توحیدی است که هر کسی را مصداق باورش می سازد و باورش را موجودیت می بخشد، و این یعنی توحید و وحدت وجود در انواع و مراتب، و این 3 نوع رشد است. 1301. قرآن یعنی خواندنی. عجب اسمی نهاده است خداوند بر کتابش. مگر کتاب غیر خواندنی هم داریم، مثلا کتاب خوردنی و یا آشامیدنی و یا عمل کردنی؟ 1302. آری، قرآن برای مشرکان و منافقان به راستی خوردنی و آشامیدنی است، در جریان دعانویسی و رمالی و امثالهم، چون خوانده اند که این کتاب شفاست برای مؤمنان، ولذا کتاب قرآن را تبدیل به دوا می کنند تا شفا یابند. 1303.
برخی هم از روی قرآن نسخه های اجرایی و شرعی و اقتصادی و قضایی و امثالهم استنتاج می کنند، در حالی که هرگز قرآن امر به چنین کاری نکرده است که از آن پیروی کنند، بلکه پیروی فقط از رسولان و اولیای الهی است، نه کتاب. و این اصل تفاوت سنی و شیعه از همان صدر اسلام بوده است، مثل ماجرای بر نیزه کردن قرآن در جنگ صفین. در حالی که علی علیه السلام در بیعت خود با صدای بلند گفته بود که من به اجتهاد خودم عمل می کنم، نه کتاب و نه سنت و نه شیخین. 1304 قرآن فقط و فقط کتاب خواندن است و تفکر و تأمل و تعمق در آیاتش همین و بس، و این امر در صدها آیه مذکور است. حال دانستید که چرا نام آخرین کتاب خدا قرآن است؟ یعنی مؤمنان از خواندن آن هدایت می شوند، همانطور که کافران از خواندنش گمراه و منافقان هم رسوا می شوند. پس به راستی قرآن کتاب خواندنی است، خواندنی که تبدیل به سرنوشت می شود به طرزی بس معجزه آسا و حیرت آور و غیر قابل توصیف. این است معجزه قرآن ولا غیر. 1305 خود قرآن توحیدی ترین و وحدت وجودی ترین موجود عالم هستی است که مؤمن در آن خداوند را دیدار می کند، کافر هم شیطانش را و منافق هم عدم و نابودی را. 1306 نیچه جمله حیرت آوری گفت و آن این که چگونه انسان همان می شود که هست. من کتاب قرآن را پاسخ این سؤال معمایی نیچه می بینم. هر کسی با خواندن قرآن و یک سوره و بلکه یک آیه اش همان می شود که هست و باید باشد و دوست دارد که بشود و می خواهد. اراده نمی کنید الا این که خدا اراده می کند. قرآن. 1307 قرآن به راستی کتاب خلقت است و نه فقط داستان خلقت، یعنی کتابی است که خواننده اش را به خلقت جدیدی می آفریند، خلقت انسانی. 1308 آیا قرآن خداست؟ این است مسئله. حال شاید آن افسانه حیرت آور حادث یا قدیم بودن قرآن را کمی بیشتر دریابید. در این باب به رساله نون و القلم از این جانب رجوع فرمایید. 1309 ما پس از دیدار با علی علیه السلام به ناگاه آتش قرآن یافتیم، بی آنکه کلمه ای عربی و صرف و نحو بدانیم. ولی عجبا که همه چیز را در این کتاب چو آیینه ای می دیدم. قرآن برای ما خواندنی نبود بلکه دیدنی بود. اصلا این قرآن بود که ما را می خواند و می آفرید و ما آفرینش خود را نظاره می کردیم که کن فیکون. این گونه بود که قرآنی شدیم. 1310 ای بنده خدا، این تو نیستی که قرآن را میخوانی، این قرآن است که تو را میخواند، درست مثل سوره حمد که اساره قرآن و نماز است که خدا تو را میخواند و تو میپنداری که میخوانی او را. او صلات میکند تو را و تو میپنداری که صلات میکنی او را. آیا وحدت وجود را در میابید فی الواقع؟ در این نکته نیز تا ابد بمان و بخوان تا شاید نور توحیدت برو باید. 1311
اگر قرآن کتاب اجرایی و عملیاتی بود، مثل کتاب‌های طبی و مهندسی و تربیتی و امثالهم، پس چرا گفته شده که همه روزه و تمام عمر آن را بخوانید و هی تکرار کنید؟ مگر نماز ما جز چند آیه تکراری و مادام العمر است؟ پس قرآن کتاب خواندنی است که هنگام خواندنش خوانده می‌شوید و آفریده می‌شوید به خلقت جدید تا کامل شوید که کمال هم جز دیدار با ناطق قرآن نیست و نویسنده آن که در آن حی و حاضر است و در انتظار کسی که بیاید و بخواندش. 1312. بنده در عمری که نموده‌ام 2 معجزه کبیر دیدم که برتر از آن ندیدم. یکی خودم هستم و دیگری قرآن، و این معجزه خودم هم پس از خواندن قرآن حاصل شده است و تا قبل از آن زیادی ترین و بیهوده ترین موجود عالم بودم، چون عدمی بودم به صورت وجود، عدمی متورم. 1313. اولین کسی که قرآن خواند محمد صلی الله بی سواد بود. پس او نبود که قرآن خواند، بلکه قرآن بود که او را خواند و سپس گفت اینک بخوان کتاب وجودت را که خود برای خواندنش کافی هستی. و او هم خواند وجودش را و این خواندن بود که او را به معراج وجود برد. محمد صلی الله در قرآن بود که معراج کرد. میگویید نه؟ بروید و سوره نجم و اسراء را بخوانید. این نکته را نیز بدان و بخوان و بمان. 1314. هنگامی که نمازی را ختم می کنید بروید و در تنهایی و گوشه‌ای در خود نظر کنید و ببینید که چه بلایی بر سرتان آمده است. حتی در غافلانه ترین و غیر حضوری ترین نمازها هم اتفاق بسیار بزرگی در اعماق شما رخ نموده است. بنگرید و تأمل کنید که چه خبر شده است. تأملات پس از نماز است که برداشت از نماز است و بی آن مثل مزرعی است که درو شده ولی جمع نشده و دانه های خرمن به دست نیامده است. زیرا درست است که شما صلات نکرده اید و مشغول جدال با خناس های نفس بوده اید، ولی او بر شما صلات کرده است و در شما نظر کرده و نشانه ای بر جا نهاده است. به سراغش بروید و بیابیدش. 1315. امکان ندارد که مسلین گوهره نور وحدت وجود را درک و تصدیق نکنند. محال است که کسی فقط 2 رکعت نماز نیمه حضوری خوانده باشد و توحید موجود را احساس نکرده باشد و عارفان حق را منکر شود. 1316. قرآن کتاب قیامت و لقاء الله است و لذا اهل قرآن هم چنین است و هر که قیامتش برپا شد از اسارت و جبر زمان نجات یافته است. پس برای رهایی از این خطرناکترین حجاب ها به قرآن پناه برید به نیت قیامت و لقاء الله و نه کمتر از این. 1317. از منصور حلاج پرسیدند که از کجا به اینجا رسیدی؟ گفت قرآن. هر که بر قرآن وارد شد قیامتش برپا می شود و این عین حقیقت است. 1318. و اما شما ای جوانان که هم سن خدایید که نه عربی می دانید و نه به آن میلی دارید از فرط جفای عرب زدگان، همین کتاب حاضر را جدا دریابید تا نجات یابید انشاءالله. 1319. البته برخی به خود ما میگویند که
تو خودت هم یک عرب زاده ای و میخواهی به روش دیگری ما را در اسارت تاریخی اعراب نگاه داری. ما را بس است از بس که از اعراب داخلی و خارجی زخم خورده ایم. رهایمان کن برویم به آمریکا، لااقل دنیا را داشته باشیم. 1320. گیریم که چنین باشد. اگر عرب زده نباشیم غرب زده ایم و یا مشرق زده ایم. از ایران و ایرانی که جز سفره 7 سین و 4 شنبه سوری نمانده که آن هم اسباب بازی کودکان است. به خدا که مشکل ما را نه عرب حل می کند، نه غرب و نه شرق و نه هویت مجهول ایرانی. ما کمبود معرفت و شعور و عقل معنوی داریم. اجداد ما مؤمنان راستین زرتشت و مانی و مزدک به درستی ما را تحویل بهترین خلق خدا یعنی محمد مصطفی و علی مرتضی دادند. بیاییم این حقیقت را به عقل دریابیم، نه به عربیت. به هر حال حقایق عالم یا عربیند و برخی غربیند و برخی هندیند و برخی هم ایرانی، ولی حقیقت نهایی یکیست و آن انسان است. بیاییم حق انسان را دریابیم و تعالی بخشیم تا برده عرب و غرب و شرق و شاه و شیخ نباشیم و خدا را بندگی کنیم که عین ماست، که بندگی ما را تبدیل به خدایی می کند و ما را بر جای خودش می نشاند و خود بر جای ما بندگی می کند. ای عزیز، این نکته را دریاب، چه عربی باشد چه عجمی. و بدان که نخستین انسان کامل زرتشت بود و خلیفه اش سلمان بود که دست ما را در دست علی نهاد و چه نیکو نهاد. بنده مدتی در اوستا بسیار تأمل کردم. به خدا که حقیقت آن در دریایی از جعلیات گم شده است و راهی نشان نمی دهد و بدان که آن حقیقت گم شده زرتشت در قرآن عیان است و من حقیقت زرتشت را در قرآن یافتم و در رساله مغانه نگاشتم که اوستای قرآنی یا قرآن اوستایی است. 1321. ای عزیز من، خدا یکیست، انسان هم یکیست و جهان هم یکیست و همه مسافر یک راه و مقصدیم. بیاییم و این یگانگی را بیابیم تا نه عرب باشیم و نه عجم، بلکه انسان باشیم و قبل از هر چیزی انسان بودن خود را قدر نهیم و دوست بداریم تا برده عرب و عجم نشویم. 1322. آدمی تا الهیت ذات و اراده خود را باز نیابد به نور معرفت و یقین خود را به اشیاء می فروشد و این است شرک و ظلم عظیم انسان به خودش. 1323. فرق زندگی مشرکانه از موحدانه فرق دریوزگی از شاهی است. فرق هستی وابسته و هستی فی نفسه است. فرق ذلت از عزت است. فرق هستی از بایستی است. 1324. انسان مشرک یک موجود همه کاره هیچ کاره است، ولی انسان موحد در صورت بیرونی یک انسان هیچ کاره است که بی نیاز از همگان است و در برای شرایط و امکانات زندگی می کند و وجودش ربطی به داشته ها ندارد. 1325. شعار زندگی موحد این است: بودن کافی است. 1326. کفایت و کمال معرفت است. نیاز و نقص هم جهل نسبت به خویشتن است، زیرا وجود انسانی بشر تماماً از نور معرفت نفس و خود آگاهی الهی است.
1327 وجود معرفت است و معرفت طلب کردن است، همچون وجود. آنکه وجود و کمال و کفایت طلب کند معرفتش را هم می‌یابد. 1328 اسمای الهی که کانون صفات اویند در انسان متمرکز هستند و این اسما برآورنده نیاز وجودند و هر که وجود خواهد به نور معرفت به این اسمای ذات خویشتن دست می‌یابد. 1329 زیرا خداوند در کلماتش بر انسان تجلی می کند، یعنی هر که هر یک از اسمای او را جداً و قلباً بر زبان آورد، این اسم مذکور به صفات و جلال و کمال و جمال در ذاکرش محقق و متجلی می شود. 1330 ذکر یا موجود و یا حی جامع ترین اسمای الهی است که تجلیش موجب وجود یافتن است که جامع همه اسما و صفات می باشد. 1331 انسان بایستی طلب بی‌نیازی کند، نه ارضای نیازها که پایانی ندارد، و این ذکر یا احد و یا صمد است در تجلی. 1332 وجود معرفت است و معرفت نور کلمات است. 1333 و این طلب و آتش انسان است که کلمات را تبدیل به نور معرفت می کند و نور معرفت را موجود می سازد، همچون اراده کن فیکون. 1334 پس تمام قدرت وجود انسان برخاسته از اراده کونی یا بشو در انسان است و قدرت این اراده که همان قدرت آفرینش است برخاسته از قدرت نیاز و طلب است، یعنی خواستن. 1335 این که انسان ذاتاً خلیفه خداست و حامل روح اوست که اراده اوست، بدین معناست که حامل قدرت آفرینش است. 1336 انسان به میزانی که از قدرت تکوینی و آفرینندگی ذاتش بهره میگیرد، از دیگران یعنی از شرک مبرا می شود و موحد می گردد. این همان معنای بخوانید تا اجابت کنم است. 1337 پس انسان باید خواندن بیاموزد، یعنی خدا را خواندن، و این هیچ علم و فن و هنری نیست جز آتش و طلب و نعره ای از دل و جانش. 1338 به راستی که انسان را جز تمنایش نیست و همه تفاوتها از نوع خواستنها و قدرت و عمق خواهش است. 1339 در حدیث قدسی خداوند می‌فرماید: ای فرزند آدم، تو را 3 چیز است: تن و روح و نفس. تن و روحت با مرگت از دست می رود و آنچه که از توست نفس توست که خود توست و ذات این نفس تو، طلب و نیاز تو در نزد من است و اگر از من نخواهی چیزی در نزد من نخواهی داشت. 1340 نفس یا خودیت انسان همان عدم اوست که بر عدمیت خود آگاه است، زیرا تحت شعاع روح خداست. پس انسان باید از خداوند وجود طلب کند و وجودی جز خود خدا نیست، یعنی بایستی از خدا جز خدا نخواهد. این است آن طلب برحق و اجابت شدنی و وجود آفرین. مرا بخوانید تا شما را اجابت کنم. 1341 تفسیر و معنای مشرکانه آیه اجابت چنین شده است:
از من بخواهید تا اجابت کنم. 1342 ادعونی یعنی مرا بخواهید، مرا بخوانید، مرا ادعا کنید، مرا دعوت کنید، و این معنای تحت لفظی آیه است. 1343 علم تر کیف، چرا کیفیت را نمی نگرید؟ چرا شتر را نمی نگرید که چگونه آفریده شده است و آسمان را که چگونه برپا داشته شده است؟ قرآن. 1344 کیفیت یعنی موجودیت. آدمی معمولاً بر اجزا و صفات نظر می کند، نه بر کلیت و موجودیت و احدیت پدیده ها. نظر بر کیفیت پدیده ها موجب ایجاد طلب و آتش وجود در انسان می شود. 1345 صفت نگری موجب صفت پرستی می شود و این منشأ نیازهای مشرکانه است و نیاز به توحید نیاز به وجود است. 1346 این کلمات هستند که آدمی را می آموزند و بر مبنای خود هدایت می کنند. انسان فقط الفاظ محض را بر زبان می راند و یا یاد می کند، نه اینکه می آموزد، بلکه حفظ می کند و تلقین می نماید بر ذهنش. 1347 اسمای الهی هم هرگز به واسطه فکر آموخته نمی شوند و به واسطه تعریف و توصیف از قبل درک نمی شوند، بلکه فقط به واسطه ذکر است که انسان را تعلیم می دهند، زیرا این اسما در انسان تجلی می یابند. 1348 حتی اسما و صفات فعلی خداوند هم به واسطه معنای مشابهی که از انسان در آنها حضور دارد درک نمی شوند. و یکی از شرک زدایی اسما این است که مفاهیم بشری از این اسما زدوده شوند و لفظ محض ذکر شوند تا خود اسما در دل و هوش ذاکر متجلی گردند. 1349 وقتی یا حکیم و یا علیم میگوییم باید بدانیم که خداوند فیلسوف و دانشمندی از نوع بشر نیست و حکمت و علم او به کلی دگر است و این تسبیح معنای اسمای حق است. 1350 به همین دلیل خالصانه ترین و توحیدی ترین اذکار یا هوست که هیچ تشابه معنایی در ذهن القا نمی کند و ایجاد شرک نمی سازد. 1351 یعنی انسان ذاکر بایستی از مقام نمیدانم خدایش را یاد کند، یعنی امیگری، تا از نزد او بیاموزد موحدانه و نه مشرکانه و التقاطی. 1352 ولی بر این نمیدانم خود بایستی آگاهی و اشراف داشته باشد تا ذکرش ورد نشود، یعنی نخست باید بداند و سپس این دانایی را از خود بزداید در حضورش، و این همان وجه دیگری از تسبیح است و تنزیه. 1353 غایت و کمال نمیدانم همانا نیستم است، یعنی آگاهی بر عدمیت خود تحت شعاع روح، و این است حضور روحانی انسان در محضر حق. 1354 همه علوم و معارف و تجربیات حسی بشری کمی و جزئی هستند و لذا مشرکانه اند، زیرا قلمرو ادراک کمی و جزئی سراسر بر تشبیه و قیاس استوار است. 1355 مقام نمیدانم و حضور نیستم حاصل تسبیح و تنزیه
و تزکیه اندیشه از علوم و تجربیات جزئی و کمی است بر آستانه علم کل و عقل کل و توحیدی و کیفی. 1356 کمال خود آگاهی ذهنی بشر همانا نمیدانم و نیستم می باشد و این سکوی عروج به ملکوت دانایی و وجود است. 1357 آنکه هست دارای همه اسما و صفات الهی هم هست در درجات، مثل حکیم، علیم، رحیم، کریم، رزاق، حافظ، غفور و بلکه خالق و باری و قادر و متعال. 1358 رسول اکرم صلی الله می فرماید خداوند همه گناهان کسی را می آمرزد اگر در عمرش برای نیاز خود هرگز به کسی رجوع نکرده باشد و این عین توحید عملی است. 1359 بنابراین خداپرستی توحیدی در عمل عین خودپرستی و اتکاء به نفس محض است، بدین معنا که خداوندی که در من است خود همه نیازهایم را برآورده می کند اگر لازم باشد و لذا برای هر نیازی به خدای باطن خود رجوع می کند. 1360 بنابراین خداپرستی توحیدی سراسر اتکا و پرستش خدای باطن خویشتن است و نه خدایی که در زمین و آسمان هاست، الا این که این نیاز خود به خود از جانب غیر بی مزد و منت برآورده شود. 1361 بنابراین منت کشی به خاطر نیاز و خودفروشی برای ارضای امیال و مکر و فریب برای رسیدن به آرزوها عین شرک است. 1362 این که گفته می شود که مؤمن لشکر دعاست از این بابت است که آدم برای نیازش به غیر خدا رجوع نکند و خالصانه ترینش این است که از خدا هم جز خود خدا را نخواهد. 1363 بدین گونه است که خداوند می‌فرماید که مردانی هستند که کسب و کار لحظه ای هم مانع یاد خدا در آنها نمی شود. این همان کاری است که عبادت است، زیرا برای رضای خدا انجام می شود و نه برای امرار معیشت. زیرا خداوند می‌فرماید که رزق انسان را از سویی می‌فرستد که او هرگز نمی‌بیند، پس سمت و منبع رزق آدمی شغل او نیست. 1364 میزان مشرکانه و یا خالصانه بودن رزق و لذا حلال یا حرام بودن آن همان میزان با عزت و یا با ذلت رزق بردن و کار کردن است. 1365 بی تردید رزقی که مشرکانه و با عذاب و ذلت حاصل می آید بدون یاد خدا و شکرش خورده می شود و مصرف آن هم عذاب آور است. 1366 در کل آیات الهی حتی یک آیه هم نیست که رزق منوط و مشروط به کار کردن باشد. 1367 پس اندیشه و نیت رزق به واسطه کار و تلاش ولا غیر اساس شرک عامه بشری است. 1368 خدمت مخلصانه به مردم بی مزد و منت در رأس عبادات است، زیرا این نوع کار آیینه تمام نمای شرک و اخلاص انسان است و تمرینی برای موحد شدن. 1369 متاسفانه در اصطلاح علمای شرع
اکثرا موحد به کسی گفته می شود که معتقد به وجود خدای یگانه باشد، در حالی که کیست که چنین اعتقاد ذهنی و ادعایی را نداشته باشد، زیرا این یک اعتقاد فطری است و کافران هم چنین باوری دارند، همانطور که در قرآن مذکور است که کافران خداوند را در جایی دور می‌خوانند. 1370. پس میزان شرک و توحید همانا دور یا نزدیک دیدن خداست که توحید کامل همانا خداخوانی در خویشتن است. 1371. به هر حال آدمی رزقش را از دست دیگران میگیرد، ولی مهم این است که از دست دوست میگیرد یا دشمن، از دست کسی که دوستش دارد یا دشمنش، با عزت و محبت میگیرد یا با منت و ذلت و فحش. 1372. از آنجا که تمام هم و غم آدمی رزق و معیشت و رفاه است، پس در هیچ امری همچون رزق نمیتوان دین را پالایش کرد. ای فرزند آدم، بدان که دین تو پوست و گوشت و خون توست. حدیث قدسی. 1373. علی علیه السلام می‌فرماید که کار بهترین تفریح است، این کار مخلصان است و موحدان. 1347. آنچه که در حین کار موجب خستگی و تشنج و زجر است، منت و ذلت موجود در کار است، یعنی شرک کار. 1375. حرص و زور و تزویر و منت و دزدی و مکر در کار تماماً حاصل اندیشه رزق مشروط به کار است، و لذا باید گفت که این اندیشه مشرکانه اساس همه گناهان بزرگ بشر است، آن هم گناهانی نابخشودنی. 1376. پرواضح است که اندیشه رزق مشروط به کار اساس نظام استثمار و بردهداری و سرمایه‌داری است که منشأ همه مظالم بشری می باشد. 1377. بنابراین واضح است که اساس سوسیالیسم اقتصادی هم از بین رفتن اندیشه و رزق مشروط به کار است و نه از بین رفتن جبارانه مالکیت شخصی. 1378. مالکیت شخصی و انحصار و تکاثر ثروت هم معلول اندیشه رزق مشروط به کار است که با از بین رفتن این اندیشه از بین می رود. 1379. به تجربه می دانیم که عذاب‌آورترین رزق‌ها و معیشت‌ها در خانواده‌های ثروتمند و استثمارگر است. 1380. می‌دانیم که علی علیه السلام یعنی مولای موحدین هرگز درآمد کار خود را به خانه نمی آورد و بین مؤمنان مستحق و فقرا تقسیم می کرد. 1381. در قرآن کریم مؤمنان برادر نامیده شدند و می‌دانیم که از واقعه قدیر خم مؤمنان میراث‌خوار یکدیگر شدند و یک خانواده محسوب گشتند. این اساس رزق توحیدی است، زیرا به قول قرآن آنگاه که چند نفر مؤمن به یکدیگر دل دهند و متحد شوند، خداوند در آن جمع حاضر می شود و آنها را از نزد خود رزق می بخشد و این امر هدایت آنهاست. 1382. امر هدایت و ضلالت تماما امری برخاسته از اندیشه و عمل رزق است و آنچه که فرهنگ یک فرد، خانواده یا جامعه‌ای نامیده می شود نیز معلول چنین نگرشی است. 1383.
قداست مالکیت خصوصی که امری برخاسته از جوامع سرمایه‌داری و امپریالیستی است، مولد اشد مظالم و جهانخواری و شقاوت و پلیدی در جهان است. در جامعه‌ای که انسان برای دفاع از مالکیت شخصی خود حق دارد که به آسانی آدم بکشد. 1384. کمونیسم اقتصادی بی تردید امری مقدس و توحیدی است و بهترین نوع نظام اقتصادی می باشد، منتها به شرط این که آن جامعه اکثراً به باور رزق الهی رسیده باشد و با اختیارش از مالکیت‌های مادی خود بگذرد. یعنی کمونیسم اقتصادی فقط در یک جامعه توحیدی منجر به مدینه فاضله می شود، نه در جامعه الحادی و ضد دین. 1385. برنامه اقتصادی علی علیه السلام در حکومتش یک طرح کاملا کمونیستی بود که به دلیل آماده نبودن مردم به شکست انجامید. 1386. جامعه امام زمانی هم طبق روایات یک جامعه کمونیستی است که میزان رزق کار نیست بلکه صلوات است، منتها صلوات بدان معنا که شرحش رفت، یعنی تجلی خدا در محمد و تجلی محمد در امام و تجلی امام در مردم. 1387. همانطور که قبلا گفته شد، تجلی توحیدی ترین واژه و معنا در فرهنگ اسلامی است که متاسفانه فهمش تا به امروز به کلی مهجور و منحرف است، الا در انگشت شماری. 1388. این بدان معنا نیست که انسان موحد در انفعال محض است و هیچ کاری نمی کند، بلکه نظر بر دل خویشتن دارد و اراده حق را می‌خواند و تبعیت می‌کند و لذا هیچ عمل زائدی از او سر نمی‌زند و مصداق این آیه است که اراده نمی کنید الا این که خدا اراده می کند، و این آیه که چرا در خود نمی نگرید. 1389. آیا به راستی در خود نگریستن چگونه عملی است؟ یعنی تمام هوش و حواس و احساس و اندیشه را متمرکز بر دل خویش نمودن و به ندای دل گوش سپردن. این است گوش دادن به خدا که از رگ گردن به آدم نزدیکتر است. 1390. این است که هرگز گفته نشده که خدا خود شماست، بلکه گفته شده که یا خدا با شماست و یا از رگ گردن به شما نزدیکتر است، یعنی خود شماست. زیرا اگر خدا خود آدمی می بود، همان ندای ذهن و اندیشه بود که هوای نفس است، و این نکته بس مهم